سرگئی لاوروف وزیر کارهای خارجی روسیه ضمن صحبتش با خبرنگار نشریه کمرسان در نیویورک آمریکا گفته است روسیه و ایران برای خاتمه تشنج حکومت تاجیکستان با مخالفانش سهم داشت، اما امروزها بحث دیگرباره حکومت تاجیکستان با مخالفانش اوج گرفته است. این مصاحبه روز 25 سپتامبر در سایت رسمی وزارت کارهای خارجی روسیه نشر شد، اما تا حال مقامات رسمی تاجیکستان به این اشاره سرگئی لاوروف چیزی نگفته‌اند. وقتی از سرگئی لاوروف درباره پایان یافتن یا نیافتن عامل‌های نزاع در کشورهای پساشوروی پرسیده شده است، در جواب میگوید عامل نزاع هنوز باقی است، هرچند نه به حدی که پس از پاشخوری اتحاد شوروی بوده است. در آسیای میانه مثلا سال 1996 پس از چند سال مذاکرات با شرکت فعال روسیه و ایران امکان دست داد که وضعیت در تاجیکستان میان حکومت دنیوی و حزب اسلامی تنظیم شود. نمایندگان این حزب مخالف به نهادهای دولتی، حکومت و پارلمان جلب شدند. حالا باشد باز از نو تشنج پیدا شد. ما همه کارها را انجام می‌دهیم که آن را کاهش دهیم و برطرف سازیم. امید دارم این به ما دست می‌دهد. ما اینجا از بابا جان قیمزاد سخنگوی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان پرسیدیم که امروز برای از بین بردن نزاع و بحران سیاسی تاجیکستان کشور روسیه چه اقدامات دارد؟ لاوروف که گفت ما همه کارها را انجام می‌دهیم که نزاع‌های سیاسی را کاهش دهیم و برطرف سازیم، به چه اشاره کرد؟ مگر امروز گفت و شنید برای مذاکره و یا گفت و شنید قوه‌های سیاسی تاجیکی کشور روسیه به مساعدت اقدام کرده است؟ البته این سخن لاوروف میتواند چند پیام داشته باشد و پیش از همه میتوان به این نکته اشاره کرد که بعد از چند سال این کاری رحمانوف که میگفت ما با حزب نهضت صلح نکردیم، یکی از مقامات بلندپایه روسیه به این نکته اذعان میکند و تاکید میکند که ما در بین حکومت رحمانوف و اپوزیسیون اسلامی و حزب نهضت اسلامی صلح ایجاد کردیم، صلح را ما میانه روی کردیم و این پیام میرساند که در واقع در این صلح یک طرفی صلح حزب نهضت اسلامی تاجیکستان بود که امروز آن را ممنوع کردند و این نگرانی لاوروف هم مشخص است که از کجا هست. بعد از بسته شدن حزب نهضت اسلامی تاجیکستان وضعیت در منطقه خیلی نگران کننده هست، روز به روز وضعیت بدتر می شود. دیکتاتور و خودکامگی پرزیدنت رحمانوف هم الکی به جان همه زده است و منطقه رو خیلی به خصوص کشور تاجیکستان رو خیلی در حالت انفجاری و ترکیش قرار داده است که این برای روسیه و برای تمام مقامات آن نگران کننده باقی مانده است و به همین خاطر است که سرگئی لاوروف امروز از این وضعیت اظهار نگرانی میکند و باز هم تاکید میکند که حکومت امروزه وضعیت را طوری کرده ایستاده است که باز به همون سالهای پیش برمیگردد. یعنی الکی کشورهای ضامن صلح احساس کردند که یک طرفی صلح یعنی حکومت رحمانوف امروز دارد به سالهای 90 برمیگردد، وضعیت را به اون سمت میبرد و از این حالت احساس خطر کردند و در پی آنند و در فکر آنند که این وضعیت را به گونه تغییر دهند و ثبات و آرامی را در منطقه حفظ کنند. محمد اقبال صدرالدین، کارشناس مسائل سیاسی که بیشتر وضع و فعالیت سازمان‌های سیاسی تاجیکستان را پیگیری می‌کند، در واکنش به این حرف‌های لاوروف چنین ابراز اندیشه کرد. بله، دیروز ما شاهدی یک اینترویو یا یک سخنان از زبان وزیر خارجه روسیه سرگئی لاوروف در آزادی که از کمرسان گرفته شده است در مورد کفیلان صلح میان تاجیکان صدا داد و البته این بار دیگر از آن شهادت می‌دهد که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان نه آن حزب ضعیفی که چنانه که هیئت و بعضی افراد همیشه میگویند و گفتند و تا به حال این سخنهای خود را ادامه داده ایستادند نبوده است.
و آن ادعاها و آن اتهاماتی که میکنند که حزب نهضت اسلامی حزب تروریستی اکستریمیستی و تت هر روزها 4 سال است می نویسند، یعنی اون حزب نهضت اسلامی تاجیکستان نبوده است. پس از صدا دادن این سخن ما می توانیم این را درک نماییم که روسیه می خواهد که وضعیت در تاجیکستان میان دولت و میان یگانه حزب اسلامی که در اتحاد شوروی سابق یا اینکه خوب دیگر تاجیکستان ما ثبت نام و فعالیت نمود و خودشان را با ایران کفیلان صلح اعلان نمودند، بار دیگر همان اتهامات بر دروغ حکومت تاجیکستان را برملا ساخت و این شهادتی والا از آن می‌دهد که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان یکی از احزاب هست که واقعا هم در سازشنامه استقرار صلح در کشور و با کشور یک نفس تازه دمیدن سهمی باسزای گذاشته است و صدا دادن این از زبان وزیر خارجه روسیه دلالت بر آن میکند که واقعا هم روسیه نگران آن وضعیت کنونی که حکومت ناعهده‌برای کشور در تاجیکستان یعنی سامان داده ایستاده است و با شکل و گونه های آن را میخواهد پوشش دهد و با ابزار وسایل اخبار عامه‌اش میخواهد این حزب را خشن نشان دهد. پس اینها همش یک تهمت های دروغ و واهی که با این میتوان آنها را خلاصه گیری نمود. و البته روسیه در صدد آرامی مرزهای خود و کشورهای پاس شوروی همیشه هست و نمیخواهد که وضعیت را متشنج و یا اینکه به گونه ناآرام ببیند که این البته تاثیر منفی و روسیه دارد که فعلا روسیه خودش نه در آن حالت قرار دارد که حالت خوب باشد که باز در کشورهایی که در اوکراین وضعیت چنین است، در یعنی که ارمنستان تا حالت دیگرگون شد، باز هم تاجیکستان رو در چنین حالتی ببیند. قزاقستان تقریبا یک حالت نیمه آرامی رو در خود گرفته است و نمیخواهد باز هم یک کشور پاس شوروی دیگر وضعیت یعنی که در حدود افغانستان است وضعیت باز هم وخیمتر و خرابتر شود. البته این مسئله است که حتما روسیه و ایران در این مسئله باز خواهند گشت، ولی در آینده چی عملهای را اینها انجام میدهند تا اینکه آنچه که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان انجام داده بود یعنی آن عمل کرد و آن یعنی دستاوردهای بزرگ دوباره چگونه میتوانند برقرار نمایند، البته این کاری آینده است. همچنین ما از علیم شیرزمانوف کارشناس مسائل سیاسی معاون رئیس پیمان ملی تاجیکستان خواهش کردیم که در این باره نظر خود را ابراز نماید. بنده بران نیستم که او مخالفین موجوده تاجیکستان را با تاجیکستان آشتی دادنی باشد، چون هر روز ما میشنویم که جانبداران ما در روسیه بازداشت و استرداد میشن و همکنون باز یک مشکل نوبتی با برادرمان فرهادودینای در حالت روحی است. برای همین نمیشه باور کرد که او همین چیز رو که گفت در نظر ماست پوزیسی موجوده تاجیکستان در غرب رو یا در دیگر جا رو در نظر دارد. شاید روسا در عرفه انتخابات قریب الوقوع پرزیدنتی یک پیغام یک فشار بالای رحمان آوردن که اگر فرض کردیم که و دل ما تصمیمات نشوند ما میتوانیم برایت یگان مخالفان دیگری رو پیدا کنیم. باور نکنم که نظرش بر مکالمه بین تاجیکان باشد. اگر چنین می بود هنوز 12 سال پیش صمیمانه تر عمل میکردم و امروز به این حالت نمیرسیدیم. بنده در این مورد اصلا در مورد موقعگیری همین نهاد روسیه
من یگان بار اینا رو جدی در سیاست بین الخلقی قبول کردن البته که نمیتوان، برای این هیچ حساب کنید که هیچ نگفته است. باید گفت به هر حال این اولین اعتراف مقامات اولیرutبаи روسیه پس از 4 سال از صحنه رسمی سیاست در تاجیکستان خارج شدن حزب نهضت اسلامی تاجیکستان است. این هم در حالی است که حکومت تا چند روز پیش دعوا داشت که از حزب نهضت اسلامی تاجیکستان چیزی نمانده است.